سلام دوستای خوبم، خوش اومدی به کانال پریدیزاین. من پریچر هستم. امروز میخوام بهتون 4 مدل موی گوجه به هم ریخته خیلی خوشگل یاد بدم که خیلی هم سریع و راحت میتونید انجامش بدین و مطمئنم خیلی این مدل مو رو دوست دارن و خیلی جاها میتونید این مدل مو رو درست کنید. بریم که این 4 تا مدل رو یاد بگیریم. قبل از اون فراموش نکنید که حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید تا هر موقع من ویدیو منتشر میکنم شما اولین نفری باشید که ویدیو رو تماشا میکنید. بریم سراغ آموزش. یه مدلی که من واقعا عاشقشم و برای موهایی که تقریبا مثل موهای من کوتاهه این مدل خیلی آسون و مناسبه. شما میاین موهاتون رو قشنگ بالا جمع میکنید به این صورت. یک دور میبندین و دور دوم موها رو تا نصفه در میارید و بعد میاین اینطوری موهاتون رو باز میکنید و دو طرف رو با پنس اینطوری یه پنس هم این طرف میزنید. خودش یه مدل خوشگله. شما میتونید هم اینطوری داشته باشید موهاتونو، هم یه مدل دیگه این هستش که میاین اینطوری از وسط موها رو میتونید بهش حالت بدید و مثلا اینطوری میچرخونید و گیره میزنید که خودش باز یه مدل خوشگل دیگه میشه. اینطوری میتونید با موهاتون بازی کنید و مدل‌های خیلی خوشگلی با موهاتون درست کنید. اینطوری به شکل گل میتونید درست کنید موهاتون رو. توی این مدل موها رو بالا جمع میکنید و ادامه موها رو پیچ میدید به این صورت و میپیچید به این شکل و بعد میایین با یه دونه کش میایین روی موها رو اینطوری میبندیم. به این صورت مقداری و بعد میایین اینو شلش میکنید، موهاتون رو میکشید که خوشگل تر بشه. این مدل برای کسایی که باز موهای بلند تری دارن، حجم موی بیشتری دارن، شاید باز خوشگل تر بشه. کار دیگه هم که میتونید بکنید
اینطوری انگشتتون رو میکنید داخل مو و میتونید اینو اینطوری باز کنید و اینطوری از پشت به هم نزدیک کنید که قشنگ اینطوری شکل بگیره و بعد با یه پنس میتونید مو رو سفت‌تر ببندید که این کنارهاش اینطوری شل نشه. یه مدل دیگه باز برای کسایی که موهاشون کوتاه‌تره مثل من، موهای خیلی بلندی ندارن، باز این مدل خیلی راحت تره که بیان موها رو این بالا میبندیم دو دور با کش یا حالا 3 دور، ولی فکر کنم 2 دور بهتر باشه که حالا. خب حالا که بستیم از وسط باز میکنیم مو رو به این صورت، حالت فواره‌ای و بعد همین. شوخی کردم. بعد میایین چیکار میکنید؟ جمع میکنید میرین داخل کش. خودش یه حالت شلوغ طوری درست میشه. خب اینم از ویدیوی امروز. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. فراموش نکنید که حتما ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو برام کامنت کنید. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.